شوهرم خیلی زیبا بود. با همه دخترها میپرید. یه روز یکی از این دخترها: به کانال سایه های خیانت خوش اومدید. ما در اینجا سرگذشت واقعی افراد رو روایت میکنیم. افرادی که مدتها نتونستن اونها رو به زبون بیارن و این کانال به اونها امکان رو میده که تجربیات تلخ زندگی خودشون رو با شما در میون بذارند و ممنون از شما که با شنیدن سرگذشتشون ما رو همراهی میکنید. پروانه هستم. شبی که خسرو اومد خواستگاریم، همون لحظه اول خیلی ازش خوشم اومد. انگار داشتم پرواز میکردم. تا به اون روز مردی به این زیبایی و خوش‌هیکلی و جذابی ندیده بودم. من خودم از نظر اطرافیانم دختر زیبایی بودم، ولی این زیبایی من کجا و زیبایی خسرو کجا؟ اصلا نمیشد چهره زیبای این پسر رو توصیف کرد. انگار خدا صورتش رو نقاشی کرده بود. اصلا نفهمیدم چجوری چایی ها رو روز خواستگاری براشون بردم و اومدم سر جام نشستم. قلبم تون تون میزد. دست و پام رو گم کرده بودم که این الهه زیبایی تو خونه ما چی کار میکنه. مثل اینکه مادرش منو تو بازار دیده بود و پسندیده بود و یواشکی تعقیبمون کرده بود و خونمون رو پیدا کرده بود تا منو برای پسرش خواستگاری کنه. خسرو از خانواده خیلی پولداری بود. خودش شرکت پخش لوازم آرایشی و بهداشتی داشت. به تنهایی وضع مالی فوق‌العاده‌ای داشت. اما اگر این ثروت رو هم نداشت، من به خاطر صورت زیباش بازم بهش جواب مثبت میدادم. 3 ماه طول کشید تا پدر من بخواد تحقیقاتش رو راجع به خسرو انجام بده. تو این مدت هم ما تلفنی با هم حرف می زدیم و چند باری هم با هم بیرون می رفتیم. مثل اینکه سرنوشت من در این بود که بخوام سر سفره عقد با خسرو بشینم. روزای اول که کنار خسرو تو خیابون راه می رفتم می دیدم که همه بهش خیره نگاه می کنند. به هم غرور دست می داد که این مرد کنار من داره راه میره. به خودم می بالیدم از زیبایی همسرم. وقتی که با آقایون و همسرای فامیل خودم مقایسش می کردم بیشتر مغرور می شدم. همه اقوام و دوستام از زیبایی همسرم برام می گفتند و منم اینجوری بیشتر مجذوبش می شدم. دلم میخواست ازش چند تا بچه خوشگل مثل خودش داشته باشم. زیاد عقدمون طول نکشید که مراسم عروسی رو گرفتیم و رفتیم سر زندگیمون. 9 ماه اول ازدواجمون همه چی عالی بود، اما اون عشقی رو که من فکر میکردم باید در کنار خسرو تجربه کنم رو نداشتم. خسرو همیشه خودش مورد ستایش قرار میگرفت و انگار بلد نبود که به کس دیگه توجهی نشون بده. خیلی مغرور شده بود، حتی در مقابل منی که همسرش بودم، و این داشت منو اذیت میکرد. همیشه سعی میکردم تو زندگیش براش همه چی بهترین باشه. بهترین غذاها، لباسها، آرایشها رو براش میکردم تا بتونم کمی مورد توجه همسرم باشم. اما اون اصلا انگار منو نمیدید. ولی من بازم با همه این غرورش عاشق همسرم بودم و دیوانه‌وار بهش عشق می‌ورزیدم. دوستان عزیزم، اگر تا اینجای داستان خوشتون اومد، لطفاً این ویدیو رو لایکش کنید. دیگه از این وضعیت خسته شده بودم و شروع کردم به غرغر کردن. یه مقدار به خودش اومد، اما طولی نکشید که دوباره به رفتار سردش با من ادامه داد. من عاشق لحظه‌ای بودم که خسرو به من توجه کنه، اما متاسفانه انگار هیچ وقت اون لحظه نمی رسید. دیگه داشتم همه شور و ذوقم رو تو زندگی خسرو از دست می دادم. دچار افسردگی شده بودم. دیگه به خودم نمی رسیدم. دل و دماغی برای درست کردن بهترین غذا و دیزاین عالیش نداشتم. تمام ذوقم رو خسرو ازم گرفته بود. دیگه دوست نداشتم برم خرید تا خوشگل‌ترین لباس رو بخرم و برای خسرو بپوشم. آخه اصلا توجهی نبود که بخواد بهم بشه. حتی دیگه خسرو برام اون همه زیبا نبود. وقتی کنارش راه میرفتم به جای اینکه مثل قبل به خاطر نگاه دیگران بهش ذوق کنم، بیشتر عصبی می شدم. اونقدر زنا و دخترها بهش خیره می شدن که جلوی چشمای من که کنارش بودم بهش پیشنهاد شماره تلفن می دادند و جالب بود که خسرو هم از این قضیه خوشش می اومد. حتی یکی از خانوما به وضوح بهم گفت حیف این همه زیبایی نیست که کنار تو باشه؟ اصلا به خودت نگاه کردی؟ واقعا حیفش نیست؟ این باید یکی مثل خودش کنارش راه بره.
با این حرف انگار دنیا رو سرم آوار شد. یعنی من واقعا انقدر زشت بودم که نظر مردم نسبت به من اینجوری بود. تصمیم گرفتم دوباره به خودم بیام و مثل قبل به خودم برسم. اما تازه به این موضوع رسیده بودم که خسرو تنها دلیل ازدواجش با من این بود که بتونه آزادتر دختربازی بکنه و از دست پدر و مادرش که براش تو این جور مسائل سخت میگرفتند رها بشه. خسرو دختربازی رو دوست داشت و اصلا هم براش مهم نبود طرف مجرده یا متأهله، با همه اوکی بود. وقتی به خودم اومدم دیدم که 4 سال کنار یه همچین مردی داشتم زندگی میکردم و هیچ توجه و محبتی از سمت خسرو ندیده بودم. یه روز به طور اتفاقی به گوشیش نگاه کردم. دیدم کلی پیام از شماره‌های مختلف براش اومده، اونم با زنهای مختلف، و جالب بود که با همشون هم 1 ساعت و 1 روز قرار گذاشته بود. داشتم دیوونه می شدم، دیگه طاقت نیاوردم. حتی چند تاشون انگار متأهل بودند. خسرو یعنی انقدر کثیف بود و من خبر نداشتم. تازه فهمیدم که دلیل بی‌توجهی‌هاش به من این دخترها و زنها بودند. تصمیمم رو واسه جدایی گرفتم. دوستان عزیزم، آیا به نظرتون پروانه از خسرو جدا میشه و از زندگیش دست میکشه؟ لطفاً نظرتون رو برامون کامنت کنید. چون طاقت این همه خیانت رو به خودم نداشتم. من براش واقعاً چی کم گذاشته بودم که سزاوار این بودم؟ منی که به خاطر خسرو تمام راه‌ها رو حتی چند بار مشاوره هم رفته بودم تا زندگیم رو سرپا نگه دارم. اما حالا متوجه شده بودم که پایه زندگیم به کل خراب شده و دیگه کاری از دستم بر نمیاد. بهش پیشنهاد جدایی دادم و خسرو هم با کمال ناباوری همون لحظه اول قبول کرد. انگار منتظر چنین پیشنهادی از طرف من بود. من باید حتما ازش جدا می شدم وگرنه تو این زندگی دست به نابودی خودم می زدم. زندگی مشترک ما فقط همین چند سال بود. رفتیم محضر و توافقی جدا شدیم. خسرو با غرور همیشگیش وقتی که از در محضر اومدیم بیرون به هم با لبخند گفت امیدوارم تو زندگیت موفق باشی. من در جوابش چیزی رو که تو دلم این همه سال مونده بود بهش گفتم و این جمله بود که ای کاش تو زیبا نبودی و من در کنارت بهترین لحظه ها رو تجربه می کردم و خوشبخت می شدم. و این جمله رو گفتم و هر کدوم رفتیم سوی زندگی خودمون. حال دلم اصلا خوب نبود. هر لحظم به گریه می گذشت. خبر جدا شدنمون مثل بمب همه جا پیچید. میدونستم که این خبر سررشته‌اش همون زنها و دخترهایی هستند که با خسرو در ارتباط بودند. روزها برام سخت میگذشت. نمیتونستم جداییم رو هضم کنم. اصلا باور نمیکردم. گاهی اوقات دلم برای خسرو تنگ میشد. فامیل زنگ میزدن مثلا برای دلداری دادن به من، اما نیش و کنایه هاشون تمومی نداشت. از همه بدم میومد و از همه دوری میکردم. هر چقدر جلوی چشم اقوام و دوستان نبودم برام بهتر بود. آرامش بیشتری داشتم. اگر محبت‌های مادرم نبود 1% هم شک نداشتم که خودم رو نابود میکردم. اما داشتم با موقعیتم کنار میومدم. چند وقتی به همین منوال گذشت و من از دور خبر خسرو رو داشتم که بازم دختر بازی میکرد. جالب بود که اصلا یه دوست دختر فاب هم واسه خودش نداشت. با همه میپرید. دقیقاً 1-2 سالی شد که کاملاً با این قضیه کنار اومدم. ورزش میرفتم. با دوستای جدیدم تفریحات گردشگری داشتیم. واسه خودم کار پیدا کرده بودم و میرفتم سر کار. خلاصه این که خودم رو مشغول کرده بودم تا گذشتم رو از یاد ببرم. خواستگار هم داشتم، اما دیگه اعتمادی واسم نمونده بود. از قشر مرد جماعت بدم میومد و اینکه اصلا نمیتونستم کسی رو به جای خسرو تو زندگیم بیارم و اون همه کنارش زجر کشیدن هام رو دوباره با یه مرد دیگه تکرار کنم. جدایی ما از 6 سال هم گذشت. به کل فراموش کرده بودم که اصلا خسرو نامی تو زندگیم اومده و رفته. با دوستان برنامه کوهنوردی میچیدیم و همیشه صبح جمعه ها یه جا جمع میشدیم که بریم کوه. یه روز از همین جمعه ها وقتی رسیدم سر قرار دیدم هیچ کدوم از بچه ها نیومدن. اول فکر کردم من زود اومدم. یه مقدار هم منتظر شدم، اما دیدم ساعت داره میگذره و از بس که هول بودم دیر سر قرار نرسم گوشی موبایلم رو تو خونه جا گذاشته بودم. دیدم یه آقایی با فاصله دورتر ازم نشسته که کل صورتش داغون بود. انگار صورتش سوخته بود و داشت ترمیم میشد.
رفتم جلوتر که ازش گوشیش رو بگیرم تا به دوستم زنگ بزنم. وقتی که جلوتر رفتم اول معذب شدم، بعدش با خودم گفتم فقط یه زنگ میخوام بزنم. سلام کردم و جوابم رو داد. گفتم من گوشیم رو منزل جا گذاشتم، میتونم از گوشی شما استفاده کنم؟ میخوام به دوستم زنگ بزنم. سرش رو بالا گرفت و گفت بفرمایید. صورتش افتضاح بود ولی زیاد نگاش نکردم که نکنه یه وقت خجالت زده و ناراحت بشه. شماره دوستم رو گرفتم و گفتم اصلا مشخص کجایید؟ من سر قرار اومدم ولی هیچ کس نیومده. ساعتم داره میگذره. دوستم گفت من بهت پیام دادم که امروز کنسل هستش و هیچ کدوممون نمیایم. انقدر که عصبانی بودم چند تا حرف بد هم به دوستم زدم بدون اینکه اصلا فکر کنم که آقایی کنارم ایستاده. گوشی رو قطع کردم و بهشون دادم و ازشون تشکر کردم. با صدای خیلی داغون که انگار مشکل حنجره هم داشت جواب داد قابل شما رو نداره. من باید برمیگشتم خونه، اما چجوری؟ باید اسنپ میگرفتم، اما بازم گوشی لازم بودم. دوباره به همون آقا گفتم لطفا میشه برام یه تاکسی تلفنی بگیرید؟ با لبخند بهم گفت خودم تاکسی تلفنی هستم، اگر بخواید شما رو میرسونم. جواب دادم نه ممنون از شما، نمیخوام تو زحمت بیفتید. با متانت گفت نه مشکلی نیست، من میرسونمتون. خودم هم داشتم میرفتم. اول ترسیدم با اون قیافش، بعدش گفتم چه ربطی داره؟ هر کسی چهرش سوخته باشه نباید کار بکنه. با هم رفتیم سمت ماشینش. تعجب کردم، ماشینش مدل بالا بود. بهشون گفتم ماشین شما اینه؟ با خنده گفت بله. گفتم راستش بهتون نمیخوره که کارتون تاکسی تلفنی باشه. شما تشریف ببرید، من خودم واسه خودم ماشین میگیرم. خندید و گفت نترس، نمیدزدمت که. اگه ناراحتی بیا گوشیم رو بگیر و پلاک ماشین رو واسه خونوادت بخون تا خیال خودت راحت باشه. با این حرفش آرومتر شدم. یه لبخند زدم و سوار ماشین شدم. آدرسم رو بهش دادم که منو برسونه. اول هر جفتمون ساکت بودیم. بعد گفت میتونم شماره شما رو داشته باشم که هر از گاهی هم که شده بهتون پیام بدم، چون هم صحبتی با شما منو آروم میکنه. من اسمم آرمانه. از آشنایی با شما خیلی خوشوقت شدم. در جوابش گفتم پروانه هستم. باشه مشکلی نیست و شماره‌مو بهش دادم. منو رسوند و خداحافظی کرد و رفت. وقتی پیاده شدم سریع رفتم تو اتاقم و گوشی موبایلم رو برداشتم. میخواستم ببینم که دوستم اون ساعتی که گفته واقعا بهم پیام داده یا نه الکی میگه. دیدم واقعا پیامش هست. یه پیام دیگه هم برام اومده بود. وقتی بازش کردم نوشته بود امروز بهترین اتفاق زندگیم با دیدن تو رقم خورد و روز خیلی خوبی برام بود. آرمان بود که پیام داده بود. منم در جوابش فقط یه استیکر دست گل فرستادم. روزها همینجوری میگذشت و هر روز بهم پیام میداد و منم فقط بعضی وقتها به پیاماش جواب میدادم. وقتهایی رو که از حالم جویا میشد و براش همون یه استیکر گل رو میفرستادم، چون نمیخواستم اون بنده خدا رو به خودم وابسته کنم و خودم هم نمیخواستم با مرد دیگه‌ای هم صحبت بشم. تا اینکه دوباره صبح روز جمعه شد و با بچه‌ها همونجا برای قرار کوهمون حاضر شدیم. یهو دیدم که آرمان هم اون ساعت اونجاست. اون روزی که داشتم تلفنی صحبت می‌کردم متوجه شده بود که ما هر هفته کوه قرار داریم. واسه این هم اومده بود اونجا که منو ببینه. تا دیدمش با اشاره دست متوجهش کردم که سمت ما نیاد. اون بنده خدا هم متوجه شده بود. تا موقع برگشت انقدر ازم عکس‌های یهویی گرفته بود که همش رو برام فرستاد. با باز کردن عکس‌های یهویی خودم متعجب شدم. با خودم گفتم اگر خسرو به جای این مرده یه کوچولو بهم توجه داشت الان بهترین زندگی رو کنار هم داشتیم. این سری یه استیکر قلب براش فرستادم که مثلا از این کارت خوشم اومد. کم کم دیگه پیاماش منجر به زنگ زدن و هاش شده بود. با اینکه دلم نمیخواست جوابشو بدم، ولی انقدر که بهم پیام داده بود و زنگ زده بود اگه یه روز پیام یا زنگی از سمتش نداشتم انگار یه چیزی گم کرده بودم. داشتم بهش وابسته میشدم اما خودم خبر نداشتم. توجه آرمان به من اونقدر زیاد بود که کم کم بهش عادت کرده بودم. اونم بین صحبت‌هام متوجه علاقه‌مندیم به خودش شده بود. روزها می اومد دنبالم تا بریم با هم قدم بزنیم و بگردیم. مدت آشنایی من و آرمان حدود 8 ماه گذشت
و انقدر به هم محبت و توجه میکرد که گذشتم به کل از یادم رفته بود. اون همیشه به ترمیم صورتش ادامه میداد. حتی برای این موضوع به انگلیس سفر کرد. از همونجا هم هر روز و هر لحظه با من در ارتباط بود. منی که به خاطر بی‌توجهی خسرو از نظر روحی ضربه دیده بودم و الان از توجه بیش از حد آرمان لذت می بردم. خلاصه این که بدون توجه به چهرهش زندگی رو برام زیبا کرده بود. آرمان از صمیم قلبش منو میخواست و منم اونو. بعد از اینکه برگشت ایران، به خاطر اینکه نباید توی نور خورشید قرار می گرفت، از خونه بیرون نمی اومد و حتی نمیتونست حرف بزنه، ولی مرتب پشت هم بهم پیام میداد. حتی بلند شدن و نشستن منو خبر داشت. لحظه به لحظه بهم میگفت داری چی کار میکنی؟ با عملی که انجام داده بود، حنجرش هم بهتر شده بود. بعد از 1.5 ماه که همو دیدیم، صورتش کلی بهتر از روز اول که دیده بودمش شده بود. من آرامشی رو که کنار آرمان داشتم توی اون چند سال زندگی با خسرو اصلا نداشتم. آرمان همون روز ازم خواستگاری کرد. در جوابش گفتم تو که از گذشته من اصلا خبر نداری. یه زندگی رو با شکست پشت سر گذاشتم که داخلش پر از خیانت به خودم بود. با گفتن اینها پشت هم اشک میریختم. بهش گفتم من همسرم رو عاشقانه دوست داشتم، اما اون اصلا منو نمیدید و به کاراش ادامه میداد. با گفتن این کلمات آرمان هم پا به پای من حتی بیشتر از من اشک میریخت. بهم گفت من تو رو با گذشته‌ات هر چی که هست قبول دارم. حالا بذار من گذشته خودم رو برات بگم، اما بهم قول بده وقتی که شنیدی فقط همین لحظه که کنارم هستی رو یاد بیار و تصمیم بگیر. و بعد شروع کرد از گذشته‌اش تعریف کردن که دختر باز بودم. یه روز یکی از این دخترها که خیلی بهم گیر داده بود، وقتی جریان دختربازی‌های من رو شنیده بود، به یه نفر پول داد که روی صورتم اسید بریزه و همون موقع هم خودش از کشور فرار کرد و منم دیگه دستم بهش نرسید. و بعد بهم گفت حالا میخوای قیافه اصلی منو ببینی؟ گفتم آره، خیلی دلم میخواد. آرمان عکسی از توی کیفش بیرون آورد. با دیدن عکس شوکه شده بودم. عکس خسروی من بود که حالا به این روز افتاده بود. گفتم خسرو تو هستی؟ گفت آره عزیزم، منم. همون روز اول که دیدمت شناختمت، اما وقتی دیدم که منو نشناختی خودم رو بهت معرفی نکردم. کلی دنبال شمارت گشته بودم اما پیدا نکردم. اون روز واسه همین شمارت رو توی ماشین ازت گرفتم. تو حتی صدام رو هم نتونسته بودی تشخیص بدی. میخواستم بهت زنگ بزنم و بگم که دیدی ای کاش گفتن اون روز تو دم درب محضر جواب داد. حالا دیگه زیباییم از دست رفته بود. همه اینها رو با حق کردن بهم میگفت. بعدش منو بغل کرد و گفت پروانه دیگه برای همیشه کنارم بمون. من دیگه اون خسرو سابق نیستم. یه آدم دیگه شدم. ولی با همه اینها بازم برام سخت بود که دوباره به خاطرات گذشته برگردم و بخوام باهاش زندگی کنم. اما الان خسرو دیگه زیبا نبود، ولی یه قلب زیبا پیدا کرده بود. آرمانی که کنارش توی این مدت کوتاه عشق و محبت و توجه رو داشتم. ازش فرصت خواستم تا به پیشنهادش فکر کنم. دوستان شما به هم بگید آیا میتونم دوباره به زندگی با آرمان یعنی همون خسرو برگردم؟ آیا بهش یه فرصت دوباره برای زندگی مشترکمون بدم یا نه؟ و از خیانت هایی که بهم کرده بود چشم پوشی کنم؟ نمیدونم چی کار کنم. لطفاً منو راهنمایی کنید. دوستان عزیزم، اگر شما هم به این نوع سبک از محتواها علاقه‌مند هستید، این ویدیو برای تو هستش. ممنونم ازتون که تا انتهای این ویدیو همراه ما بودید.